دوستو السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور یوتیوب چینل کاظم ولاگز کو شما را خوش آمدید میگم. دوستا امروز که است که از ما یک نامور شخصیت هزاره قوم خادم رضا صاحب که از ما هستند اور انٹرویو کدو از ما مقصد چی است که زندگی نام یک جدوجہد است. یک آدم اگر در یک جای کلرک برتی موشه خو او کسی نه او را چیز خیال نکنه که هر منزل از ما علمی است کلرکی ایمر ملاو شد اور زیاده 60 سالگی رسیده او کسی در هید کلرک ریتایر میشه. خادم صاحب او شخصیت است که از جدوجہد خو که است از ریزه پوست که است آخر کسی اینا پرنسپل جور شدن اور چی رنگا جور شدن چی مشکلات را اینا فیس کرد در زندگی از اینا از دانی خادم صاحب که است شما گوش کی نمو بهتر از اینکه ما بگم. السلام علیکم سر. و علیکم السلام. چی حال سر؟ خوب خیریت بخیر سر جور هستین؟ سر درباره خود کم بگین که فالوورا از ما میخواه شما را بینگرنه اور بشنوه سر چرا که شما شرشور والا ٹیچر هم نبودین در اسکول لیکن امروز کم آواز خود خوب بلند کرده تر خیال کن که ما شاگرد شما ویسه من در اون دور که است دموی آزان خان بودم که شما بودین. ما که است پرمبی اسکول نشاری از اینجا پرمبی کدوم آزان خان اسکول که سمیتریک کدوم صحیح از دو بعد مثل ساینس کالج انتر کردیم دیگه در اونجا ما NCC مشروع شد بود ما اولنا کماندر از NCC مندوم دیگه از دو بعد که است ما سه MA کدوم سه ماستر دیگری پولیٹیکل سائنس دا ہسٹری اور دا ایجوکیشن سے ایم اے یعنی ہیٹرک کدن شما کرکٹ زبان مگا ہیٹرک کدو بلے سے گیند سے یاد ہم رپورٹ کدو اور شما سے ہیٹرک کی چیزیں ایم اے کدن ماشاءاللہ سر. جی دوران کی مودا کالج میں خاندی 1973-75 سیشن جی دیگه آقا گورشا صاحب و هید ماشتر اعظم خان اسکول پوسٹنگ شد جی دیگه اونا بز مرا حکم داد که بھئی تو بیا مو بینڈ رو واپس جوڑ کشتر که بینڈ اعظم خان اسکول ختم شده بود دیگه بز ما چون که استاد بود دیگه احترام هم که بزرگ ما باید گوش کردیم جی جی دیگه ما آمازم عمل والنٹرلی 2 سال ما کدم بغیر تنخواہ کسته اینجا کار کردم نه صرف در بینڈ دیگه تمام اسکاوٹنگ و دیگه چیزام ما سیار سن گرفتم اور اسپورٹس پروگرام ایک بار حال ما وہ بینڈ خوب زبردست بینڈ جوڑ کردم دیگه تقریبا سی پی میں علم اور 20-22 سال ہمارا رفتم کشی از لاہور سے رابطے برے آرٹس اینڈ کیٹل شو مور جنرل مساعد صاحب رہی مقدر دیگه موتر بز ما اینا مره کسته 2 سال بعد کسی نه پوچ کریٹ کرد ما منجا خودو نظام رو برکی کرد صحیح دیگه از بعد کسته بز ما دیگه مرحله کسته گریجویشن کده بودم دو زمان بس ما اسسٹنٹ الیکشن کمیشنر خوددارم بگیرم جی جی از اونجا میں 2 سال تیر کردم بزو الیکشن شدید مدتی دو گئی تھا جی بس ما چون ایجوکیشن زیاد شوق داشتم از ما یونیورسیتی مر B.Ed کی داخله ملو شد بس ما از اونجا ریزاین کردم صحیح دیگه از اونجا که ریزاین کردم باز آمدم B.Ed کردم باز بعد ما SST لگیدم جی دیگه از SST بعد کسته بس ما پولیس سرویس کمیشن اپیر شدم صحیح دیگه از اونجا بس ما دایرکت پوست آئی هید ماستری جی پاس کردم جی بس ما بعد ایز سبجیکٹ اسپیشلیست لگیدم اول پوسٹنگ دادم در فیشینگ شده بود باز بعد اعظم خان اسکول مادیم ایز سبجیکٹ اسپیشلیست جی جی از اون طرح که بعد پرموت شدم باز اسحاق خان اسکول که جور شدم جی او ریسٹارٹینگ کردم صحیح دیگه ما یک قسم بانی هید ماستر اسکول هستم صحیح اور از بعد قسم ما باز پرموت شد ما در ایلیمنٹری کالج مرابط رفته مجھے چشرا ٹریننگ ملدی صحیح باز بعد قسم واپس ما پرموت شدم واپس اسحاق خان اسکول ما صحیح از مجھے من از بعد دوباره در 19 پرموت شدم اعظم خان اسکول پرنسپل لگیدم صحیح چندر سعید مندم صحیح باز بعد قسم ڈائریکٹر آف ایجوکیشن 2 سال مندم دیگه مختصرا یہ بگم که ما 2 دفعه در اعظم خان اسکول 2 دفعه در اسحاق خان اسکول 1 دفعه در زهرا رایتی اسکول آخری دفعه در تکنیکل اسکول ایز پرنسپل کار کردم صحیح دیگه در 2017 دیگه ما 42 سال سرویس مکمل کرده ریتایر شدم صحیح 2017 بله صحیح دیگه از این سر عمر آدم که معلوم میشه در تایم ریتایرمنت
کہ از پیش اگر ایج آدم پرسان کرنے کی چند سالہ یہ راز پر کسنا ہوگا سر یہ راز کستا ہے سر اٹھم کستا معلوم بوشا وقتی کہ آدم ریٹائر بوشا یا خو ماشاءاللہ چہرے شما میتر چیزیں بود نا کہ فامیدہ نموشد کہ خادم صاحب چند سالہ ہے دیگه آلی سر زندگی چطور تیر میشه سر بعد از ریتایرمنت کستا؟ لا بسیار خوب تیر میشه. ما که ریتایر شدم تقریبا چندانی متر تنهایی یا دیگه محسوس نمیکنم، چون که ما یک سوشال آدم هستم. جی جی دیگه سوشال منده بسیار در این زمان ضروری خاطر برای ریتایر آدم. جی جی اون آدم که مثلا سوشال نیستن ریتایر میشن اونا بسیار جلدی ناجور میشن، در بالکل الگ تلگ میشه دیگه. ناز ما ماشاءالله ما خوب مو گفته کوچه یک دبا سه چهار جای بندار مون شام تیمور مگاه بازی مون. البته این علما هارت سرجریز ما شده بودم اپریل جی کراچی بودم ما هفت ماه دواخانه سال دیگه دوجه زو کس مالی واق زیاد بودم گیم خور کس سالش فلال شروع نکردم واق بودم دم جمهورم صحیح از نمی اکتیویتیز است دیگه این از دبی اکتیویتیز ما زیاد استمرارم من باره نچاری و باره خالد اولمبیا موزینم استم دواهرم خانم شاورجم شاشم بی دیگه نمیت جماعت مای موره نمیت دیگه وقت تیر کدری دیگه صحیح دیگه سر اولادا چیز کار منا در کجا هستن؟ اولاد ما کسی دو دختر دارم یک بچه دارم. خب سر دیگه دو دخترم کسی در لندن هستن اور بچه من در سویدن هستن. سویدن هم بچه من کسی فیشن دیزاینر هستن. خب زبردست. یعنی کوچگیا ازمو کستا بله امگنا کی کونا کوچگیا است سر بله تعلیم کستا نه بله اولادای زیاد توجه داد نه بله اور گنا هم بله اولادای توجه میدن کہ د خوب جائے د خوب ایجوکیشن د چیزا سیٹ استن بچا اور ای عالی چی وجہ سے سر کی بچائی قوم کے استنا د تعلیم بسار پس است گا دار پوسٹا دار دفترا کے استنا ادریز مبوت عالی نہیں ہے سر وجہ زی چی ہے سر بله وجه زی است که خوامی والدین کسی توجه روی بالکل ایله کدم. این از اولادای خیلی خبرم نیست که اولادای از ما چیکار مونن کجا مورن کی مورن کی مای نیچ. جی دیگه دویم دیگه کسی در اداره هم کسی اتر که زمانه از ما بوده که پڑھائی بوده مطلب ڈسپلین بوده گالی یکی زیاد خراب شده. جی دیگه سیم دیگه ای است که یا همیشه مردم موقع که پیسه اصلی زیاد مایا دیگه بچه ها نمور خورده از دیگه در ششتن دیگه در گفته موتورسیکل ارسلانده تا نیم روز خواب تعلیم کسی در غمش کسی نیه دیگه البته دکترها نسبتا خوبه دخترها خوب است لیکن بعض امور است ٹھیک ہے دخترم که استنا اولاد آدم است ایجوکیشن منا تعلیم منا خوب است اور چیزیں آدم کے ساتھ از بچہ ہم است کہ یار بچہ کے استنا باید بے خانہ یک چیز جوڑ شدنا کہ دست بازوی مادر پدر باید جوڑ شدنا نا بله بسیار ضروریه دیگه دیگه تربیت کسی فقدان شه یک قسم جی جی دیگه ما هم خاطر همیشه میگیم والدین کسی باید که از بچه خبر باشن جی جی دیگه اونا توجه بدن دیگه علم ترکیه کنی بچه دیگه مور ماحولم خوب ماحول نمانده دیگه باید که برای دیگه سوچ کنه خواب زمان دیگه سر تا ازی پرنسپل رسیدو که است تا ازو کرسی را حاصل کدو چقدر مشکلات شمور پیش آمد سر ایر بگین سر مشکلات ولایی که آدم مهنتی کنه خدا ور پر جمیده جی دیگه ما هم شروع کسته که شروع ما بین مارشل لگه دادم گرید 6 دیگه ما به اسکول کسته مطلب تر هر کار ما مهنت میکنم مثلا نبودم که ما بیشم دیگه اونمو که ما هر شعبه اسکولی که کار کردم جی از اونمو از ما خود مکارمات دیگه وقتی ما اونجا امشو دادم پاپیل سرسه میشن نمی تمام رزا مرا کمک کرد دیگه اونمو مرا کامیابی دلاو کرد جی دیگه همزو خاطری که سما مطلب یکدم یک قسم از لور گرید از گرید 6 د 17 رفتین شما دیگه ریتایرمنت هم بله 17 شو سر ریتایرمنت کسی ما بله 19 ریگولر ریتایر شدم اور اسکیل 20 ما پنشن دارم. گود سر شما د تعلیم اینقدر وابسته مندین
اور برای بچای قوم شما چیز کار کردین سر؟ چی خدمت کردین به حیثیت یک که سوشل ورکر هم هستین، در تعلیم هم شما وابسته بودین اور شما چیز کار کردین سر برای تعلیم برای اولادا که برای بچه؟ ما کیسه 1979 که اسکول اومدی دیگه از بعد کستم چون که باز یادم گرفت آدم اکسپریانس میشه دیگه. جی جی از ما قبل گفتنی گواه کسته هویه که جنرال موسی کالج کسته اور ما برای شی پلان کردم ما برای کسته پرستو کردم خب دیگه پیش جنرال موسی رفتم جی جی دیگه اور کسته تمام چیزایش ما خودم رفتم پستای لیکچرا و پستای کلاس 4 و دیگه خودم چون خبری که از پس کار نموشد نه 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 دیگه ماشاءالله خوب کالج جور شد تمام تقدیم شد ما کردم بسیار بسیار اور خوب نامی کالج جور شده آن دیگه جنرال موسی کالج که دیگه است متر گورنمنت گرلز اسکول منوات میدل بود دو وقت ما را ریش واقدار کدوره های درجه دلاو کدم جی از بعد کسته بازم چند پرایمری اسکولا بود علاقه اسمونار ما میدل کراو کدم صحیح دیگه هزاره سوسایتی اسکول کسته و بلډینګ جوړ شده بود اور ما افتش کوشش کرده اور های اسکول ډایرکټ های اسکول گرفت پوسټای شده صحیح دیگه میتر پوسټا من علاقه ټیچرا کم بدونار اضافه کړي صحیح دیگه باقی فرنیچر و ساینسی لیبارټسونه دیگه د هر ځای چې کمی بود مور مبرش باغ ته ورغله پورا کړي دیگه نمی قرار کړي برای اسپورتس چی کار کردین سر؟ برای سپورت هم مو کرو جدوجهد کردیم دو وقت از ما سپورت هم لازم بود هر اسکول ما پرنسپل مدام سپورت هم لازمی بود خوب بود چنان دیگه یک دفعه ما کسته حضر خان اسکول کسته گلدن جوبلی شرمانه بودم پروگرام دور بودم صحیح دیگه من از دو کسته 2013 جی دیگه ما کسته یک پروگرام جور بودم در نام گلدن جوبلی حضر خان مدل های اسکول صحیح دیگه من از دو دیگه تمام اسکولای علمدار روড چیزی باید چی گرز است جی اونا پورا کسته سه ماه کسته در مختلف ایونت‌ها پروگرام های گرفتن صحیح و از آخری پروگرام از او که ما گورنر بلوچستان را اینوایت شده بودیم جی دیگه از چیف ریس گورنر بلوچستان اونجا تشریف آوردن صحیح و انعامات تقسیم بدن و بسیار اپریشیت کردن صحیح آلی سر دیگو تقریب اسکولا کی چیز مشه شماره از گست چیف گست که سر مدو منن کوئی منن سر یا نمونن که شما ایک از کار کردین دیگه او چیه که out of sight out of mind خو صحیح بسیار کم آن بسیار کم و کسته معلوم شد جی جی دیگه او رمو ترم اینجا ماحول از ما ماحول است که تیشتر بسیار برستان مده دیگه مو اینا لیگو جای دیگه پوستای جزدم بود خار کنم برستان مده تیشتر بیچاره که ریتایر شد دیگه ریتایر شد دیگه زار چیز ریتایر میشه او یک موٹر رقم داده نمیتونه از چیف گست جور شده امو کس کی پیسه دار است امور میخواین اور مرا چیز افسوس میشه که قز فوتبال تورنمنت ها اینجی میشه دیگه ما سلم کی شموری شخصیت ها ریگنا کوی نمونن بطور چیف گست کسته باید خدمات شما را علاقی از تای دیستی شما خوب پوستا کسته مردم بور شده آن ماشاءالله بسیار بچه‌ای که مختلف خوب بوده هستن ده خوب بوده شاگردای از ما جی جی ده کجا هستن سر ده بار ملک هم است شاگردای شما یقینا کام است در پاکستان هم است در مختلف سرویسیز هم است جی دیگه ماشاءالله خوب زمان است بچه خوب بچه خواندنی و عالم بودن مهنت هم نکردن دیگه جی شکر خدایی که کافی شاگردای از ما که خوب پوستا هستن خو سر دیگه از باره جنرال موسی کالج قیام شما رو بگم که یک وقتا بود که در 1998 بود غالبا جی محکمه تعلیم کس یک اسکیم شروع کرده بود من اسکولا هم دو کلاس کالج شونه فرست ایر و سیکند ایر جی دیگه اونا من بلوچستان کس اول اسکول حسن خان اسکول سلیکت کردن صحیح دیگه هایر سیکنڈری اسکول درجه داده صحیح دیگه من تو کسته تقریبا 2 سال کسته چلید لیکن ای چیزی پورا نبود نه لیکچرارای شروع نماد نه کدام فسیلیتیز داشت اسکول ماحول رم کت خود خراب داره صحیح دیگه او زمان کسته
کتابی آموز جنرل موسیٰ خان کہتے وہ گورنر بلوچستان جی از ما خزانہ کنٹیکٹ کردم کہ یہ اسکول خراب نہ بچہ چند بچہ کی میٹرک پاس میں ازوم ممنمو دار دیگه بس ما هم تر پروگرام جور کردی که جنرال صاحب خوش ده اسکول تشریف آوردن از ایژوکیشن افسران تمام کوی کده بودی جنرال موسی صاحب آن خوش آمدن و نفس الحفیظ ده کلاسات رو خودن چک کردن بس از بعد کسی ده میتینگ شد میتینگ کسی ما انتظار پیش کردم که نه خامیاب پیدا مشد رهی درو دیگه اسکول کالج یک جای سیده نمیتونه نمیتونه از بعد سکرتری ایژوکیشن من گفت که چیکار کنیم ما تو کالج را علیحده کو صحیح از او بریزی خو بیلدینگ د کار ما تو بیلدینگ ما تو د تمیزنه صحیح بس او ٹھیک است بس صبح ڈائریکٹر خزمرایی کرد صحیح د موجوده بیلدینگ هست او تو کچره بس او بالکل اوکی صحیح. کالج علیحده شد جی. و جهازر خان اسکول کسته از هایر سکندری اسکول د مدل اسکول تبدیل کرد تبدیل دو فایده ای شد که چیزی پوسٹا بود وہ دل پوسٹا میں بڑی آزن خان اسکول من اور بڑے کالج کا سے لیکچررز پرنسپل کلاس 4 یہ نہ تمام سر نو منظوری شد جی جی اور ہمیں تر وہاں بس بڑے فرنیچر اور بڑے سامان دیگه لیبارٹری اور دیگه شده ہمیں تر باغدور کے دی شکر خدا ہے کہ وہ بس پورا کالج جوڑ شد خوب کالج جوڑ شد بعض اور جمع کسته پروفیسر ناظر کسته در ریڈیو پاکستان مورد خبری ہم گفت شام کسته ما مو دوستا کسته جنا روڈ کسته دیگه اوتل میتروپول اوتل اونج مشرسی دیگه از اونجا کسته ای که ریڈیو پاکستان اومد ما از رایش گوش دو ما فتون باید ما نام است برای پرینسپلی دادو لہذا کسته تو پرینسپلی از این کالج میلگی دیگه بریزی تیار باشی سرکنا پروگرام داشتن که چون که همیشه دبار بودن دیگه پوستی گایز خاص ریٹائرمنٹ میگه دیگه ما اس میں ریٹائرمنٹ نگر ال پرنسپل ملگی اور اون آرڈر ای زورم ما کرا بودم پرنسپل دیگه کالج استارت شد ماشاءالله خوب در خوب نام در خوب تعالی اون ڈگری کالج شد بلکه دیگه کار شد دوره یعنی خدمت کردین شما سر برای قوم برای چیزا ٹھیک ہے سر بسیار مہربانی سر تھینک یو سر